درود عزیزان، به ویدیو 138 شربت زغال‌لخته خیلی خوش اومدیم. ما توی این قسمت مرگ چند تا شخصیت رو ممکنه داشته باشیم که توی فصل بعدی نباشن. سکانس های خیلی کابوسواری رو توی قسمت آخر ویدیو داریم که من براتون روایت میکنم. پس تا آخر ویدیو همراه من باشین. نیلای حکمی که برای الیف اومده بوده رو از روش عکس میگیره و میبره میذاره توی اتاق عبدالله خان. همسایه عمر که هلال نام داره از اینکه آذرخش با نومیدی از اون خونه رفته ابراز ناراحتی میکنه و میخواد بره، ولی عمر بهش میگه نمیخوام این شبمون اینطوری تموم بشه. من همه چیزو برات تعریف میکنم. آذرخش به خاطر روزای خوبی که با عمر گذرونده گریه میکنه و هلال و عمر هم همدیگر رو میبوسن و هلال میره. صبح سر صبحونه آذرخش با مادرش راجع به عمر و اتفاقاتی که دیشب افتاده درد دل میکنه. عبدالله خان وقتی که نامه دادگاه رو میبینه به سلوی میگه برو بدون اینکه ساکیم خانم متوجه بشه الیفو صدا کن بیاد پیش من. نیلای جریان اتفاقی که برای الیف افتاده رو با فتحی در میون میذاره و میگه ما باید بریم این پسره رو پیدا کنیم و ببینیم جریان چی بوده. وقتی الیف میاد تو اتاق عبدالله خان راجع به اون حکم توضیح میده که من رفته بودم یه فروشگاهی و میخواستم لباس پروف کنم. فروشنده میخواسته بیاد از من سوء استفاده کنه که من سر و صدا کردم و اومدم بیرون. شما راجع به این چیزی به مادرم نگین، من با داداشم مسئله رو حل میکنم. سر صبحونم راجع به رفتن نورسما و خونه دیدن فاتح و باشاک صحبت میشه و سالکین میگه من برای فردا شب میخوام یه جشن خداحافظی برای نورسما اینا بگیرم. الهامی و نورسما اول میگن نه لزومی نداره که این همه هزینه کنی. ولی سالکین میگه من غذامو میپزم. شما مهموناتون رو دعوت کنی. اصیل بعد از اینکه میفهمه نورسما داره میره کاستمونیه میخواد یکی از تابلوها رو به موزه اهدا کنه. آسوده هم سر صبحونه به گوکان تذکر میده که اینقدر با این ایلکنور لاس نزن وقتی که هنوز زن آبدینه. بعدش هم تو باعث اخراج چیمن شدی. باید بیای بریم خونه آذرخشینا چون که آذرخش برای من خیلی با ارزشه و ازشون عذرخواهی کنیم. نورسما بعد از صبحونه به پدرش میگه میخوام یکم باهاتون صحبت کنم. سالکین پشت سرش میگه نکنه این به پول و چیزی نیاز داره، نه اینکه بی پول هستن. نیلای میگه سالکین خانم اینقدر خواهرمو بیچاره و فقیر نبینین. اون از من و شما بیشتر پول داره. برادر باشاک میخواد از تنجای پول بگیره که بره یه هدیه مناسبتری برای سالکیم اینا بخره که از دلشون در بیاره. نورسما از پدرش میخواد که حمایتش کنه و نذاره که بره کاستامونیه. ولی عبدالله خان میگه زن جاش پیش شوهرشه. تو نباید از این چیزا کلافه بشی و خسته بشی. برو به سالکیم خانم کمک کن که داره برای شما غذا میپزه. نورسما میگه اون که داره حنا میگیره. یعنی که میخواد جشن بگیره، ولی این حرف از نظر معنا خوب جور در نمیاد و عبدالله خان بهش میگه خجالت بکش زشته. فاتح و باشاک دارن خونه‌شون رو میبینن و باشاک از فاتح میخواد که یکی از اتاقا رو برای جیمو در نظر بگیرن که اونم وقتی اومد ترکیه یه جایی داشته باشه. الیف برای خودش گل سفارش داده و دم در عبدالله خان رو میبینه و میگه از اون مغازه برام گل فرستادن و اون قضیه هم حل شد و ازم عذرخواهی کردن. اون پسرم شکایتش رو پس گرفته. آبدین تابلو نورسما رو برده موزه و اونجا بهش میگن ما باید از صاحب این اثر امضا داشته باشیم. اگر شما میتونین تماس بگیرین وگرنه خودمون بهش زنگ بزنیم. اصیلم فکرش درگیر حرفای نیلای شده که بهش گفت تو باید جلوی خواهرمو بگیری که نره. آسوده و گوکان به خونه آذرخش میان. آذرخش و سلماز خانم اصلا از اومدن گوکان خوشحال نمیشن ولی خودداری میکنن. وقتی نیلای و فتحی میرسن دم در خونه اون پسره میبینن که الیف داره باهاش جر و بحث میکنه و میگه باید بیای به خواستگاری من. بعدم پسره باهاش بدرفتاری میکنه و الیف تاکسی میگیره و با حال بد برمیگرده. همین که آسوده اینا دارن میرن امیر و چیمن وارد میشن و امیر به سمت گوکان حمله ور میشه ولی جلوشو میگیرن. بعدم کلی داد و بیداد میکنه که شوهر سابق چیمن اینجا چیکار میکرده. با آذرخش جر و بحثش میشه و آذرخش هم امیر رو بیرون میکنه و به چیمن میگه دیگه شوهرتو بدون اطلاع اینجا نیار. سلماز خانوم هم به نوش میگه چشمای تو کور شده. بعد از یه مدت بدجوری پشیمون میشی. میگی من چجوری این بلا رو سر خودم آوردم ولی ما نمیتونیم دیگه برات کاری بکنیم. امیر قلدری میکنه و میگه آذرخش خانوم من زنم و دوست دارم و نمیذارم کسی رابطمون رو به هم بزنه. دست چیمن رو میگیره و میبره.
از موزه به نورسما زنگ میزنن که فردا قراره یکی از آثار شما که بهمون اهدا شده رو به نمایش بذاریم. خوشحال میشیم که کنارمون باشی. نیلای و فتحی در خونه پسره رو میزنن و با زور وارد میشن و بهش میگن ما هم با الیف مشکل داریم. اونجا نیلای متوجه میشه که الیف با اون پسر خوابیده و میخواسته که پسر باهاش ازدواج کنه. نیلای هم با اون پسر دعواش میشه و با فتحی میان بیرون. عمر میره پیش برادرش و جریان آشناییش با هلال رو تعریف میکنه و عبدالله خانم برای شام فردا شب دعوتشون میکنه. آصف با کادویی که خریده میاد به خونه عبدالله خان و وقتی که عبدالله کوچیکو میبینه شروع میکنه باهاش به فوتبال بازی کردن. نیلای از راه میرسه و این صحنه رو میبینه، خیلی خوشش میاد ولی به روی آصف نمیاره. کادوی آصف رو با ترس و لرز باز میکنن و میبینن که یه مجسمه از یه مکان زیارتیه. سالگیم هم برای شام آصف رو میخواد نگه داره که یه جورایی برای الیف مقدمه چینی کنه. نیلای میره اتاق الیف که باهاش صحبت کنه راجع به مسئله اون پسره، اما الیف دوباره باهاش بد اخلاقی میکنه و میگه تو برو به فکر خودت باش. به خونه‌ای که ازش بیرونت کردم برگشتی، تازه با مامانم هم رابطت خوب شده. همتون میخوای من تسلیم بشم ولی این اتفاقی که فکر میکنی نمیافته. شام خونه عبدالله خان هم با تیک و کنایه هایی که بین الیف و آصف رد و بدل میشه برگزار میشه. گوکان ایلکنور رو از توی راپله ها میکشه توی اتاق خودش و بهش میگه من واقعا دوستت دارم، اما وقتی که تو زن آبدین هستی عذاب وجدان میگیرم. این ازدواج رو تموم کن، بعدش هم من میارمت اینجا و زن من میشی و توی این خونه زندگی میکنی. شام خونه آذرخشینا با ناراحتی و احساساتی که بین مادر و دختر رد و بدل میشه تموم میشه. نورسما آخر شب جریان این که سختشه با الهامی بره کاستومینیه رو بهش میگه و الهامی هم در جوابش میگه تو اگر عاشق من بودی هر جایی که من بودم برات خوب بود. ما زن و شوهریم نورسما، نمیتونیم از هم دور باشیم. روز بعد وقتی که عمر هلالو میبینه جریان دعوت به خونه عبدالله خانینا رو بهش میگه و هلال میگه یعنی تو میخوای منو با خانوادت آشنا بکنی؟ عمر وقتی میبینه که اون یه مقدار ترسیده از این قضیه بهش میگه این یه دعوت رسمی و مهمونی رسمی نیستش. فقط زنداداشم یه مهمونی داده و کل خانوادم هستن. اگر بخوای میام دنبالت با هم دیگه میری. نورسما هم به آذرخش زنگ میزنه و میگه من میدونم چه اتفاقاتی بین شما و سالکیم خانم اینا افتاده، ولی دوست دارم که برای آخرین شبی که میخوام خداحافظی بکنم شما هم توی مهمونی باشی. صبحونه خونه عبدالله خان با تیک و کنایه هایی که به هم میندازن تموم میشه. نیلای به نورسما میگه آبجی از اینجا برو، فرار کن و خودتو نجات بده. قراره به زودی توی این خونه قیامت به پا بشه. منظورش اتفاقاتیه که برای الیف میخواد بیفته، ولی یه جورایی به آخرین سکانس‌های سریال هم ربط پیدا میکنه. ایلکنور میاد پیش گوکان و میگه من چجوری باید بهت اعتماد کنم؟ اگر بهم خیانت بکنی چی؟ گوکان میگه من چه اشتباهی در برابر تو کردم؟ یا ببین برات حلقه گرفتم. فقط کافیه که این برگه ها رو امضا بکنی و وسایل تو جمع کنی بری خونه مامانت اینا. بعدم من با آبجی آسوده صحبت میکنم و برات میگردونم اینجا. ایلکنورم با خوشحالی انگشتر رو دستش میکنه و برگه رو امضا میکنه. آبدین میاد به اصیل میگه نورسما الان داره میره موزه، بلند شو برو اونجا. یعنی چیزی که بینتون بوده لایق یه خداحافظی نیست؟ عمر و هلال دارن قایقرانی میکنن و وقتی هم که آذرخش به عمر زنگ میزنه متوجه نمیشه و بعدم وقتی میبینه بی‌اعتنایی میکنه. اصیل میره موزه و اونجا با نورسما با هم روبرو میشن و خیلی نمیتونن از احساساتشون بگن و اشک میریزن و برای بار چندم با اشک از هم خداحافظی میکنن. اگر تا اینجا از ویدیو خوشتون اومده حتما ویدیو رو لایک کنین، کانال رو سابسکرایب کنین و زنگوله رو روشن کنین که ویدیوهای بعدی بهتون نمایش داده بشه. این سکانسی که بین نورسما و اصیل اتفاق افتاد یکی از احساسی ترین سکانس های شربت زغال‌لخته میتونه باشه. من فکر میکنم که اصیل خیلی پارتنر بهتری برای نورسما بوده نسبت به پارتنرهای قبلی که داشته و شاید اگر تو فصل بعدی اصیل و نورسما بخوان با هم دیگه یه زوج بشن، زوج خیلی بهتری ازشون در بیاد. نزدیک غروب عمر به آذرخش زنگ میزنه و میگه ببخشید نتونستم جوابتو بدم. آذرخش بهش میگه فکر کردم بابت اون شب باید با هم صحبت کنی و یه جورایی یه جوابی بهم بدی. عمر میگه ما دیگه نمیتونیم منتظر بمونیم، تمام زمانها مال خودت باشه.
ما دیگه به عنوان مادر و پدر کمال با هم دیگه برخورد میکنیم. انتظار دیگه ای نداشته باش. آبدین با استرس میاد پایین و میگه ایلکنور تمام وسایلش رو جمع کرده و رفته. گوکان بهش پرونده طلاق رو میده و میگه بیا امضا کرد، همه چیز تموم شد. آبدین خیلی خوشحال میشه و میگه من یه لحظه دیگر رو معطل نمی‌کنم و باید برم اینو به استفتاب بگم. بعد از رفتن آبدین آسوده میگه عبدالله خان ما رو هم دعوت کرده بود، ولی من بهتر دیدم که ما نریم. مهمونی خونه عبدالله خان کم کم داره شروع میشه و آذرخش وقتی وارد میشه با همه روبوسی میکنه، ولی به امیر میگه من سرما خوردم و بهتره که تو رو نبوسم. امیرم متوجه این کم محلی مادر زنش میشه و قرش رو به چیمن میزنه. الیف هم با یه لباس زرقی برقی میاد و توجه همه رو جلب میکنه. ولی سالگیم و عبدالله خان خیلی ناراحتن از این وضعیت. وقتی عمر با هلال وارد میشه، آذرخش خیلی از دیدنشون ناراحت میشه و تو اونجای دستشو میذاره رو دست آذرخش و میگه من کنارتم. اصیل توی اتاقش داره از رفتن نورسما قصه میخوره و وقتی که تابلوی نورسما رو به دیوار میزنه تابلو میفته و قابش میشکنه و از پشتش یه برگه پیدا میکنه که روش نوشته این نقاشی با الهام گرفتن از یک جفت چشم آبی کشیده شده. توی مهمونی هلال دوست دختر عمر آشنای قبلی امیر از آب در میاد و با همدیگه سلام علیک میکنن و امیرم چیمن رو بهش معرفی میکنه. سالکیم از این وضعیت سوء استفاده میکنه و میره به چیمن نیش و کنایه میزنه که چی شد؟ تا دیدی امیر با یکی دست داد رنگ و رود مثل گچ شد، ولی به من کنایه میزدی بابت شوهرم. چیمن بهش میگه آقا عبدالله تو بحث خیانت خیلی باسابقه است. به نظرم شما حواستون رو جمع کنی. پسرتون اگر بخواد به کسی نگاه کنه من بهش بای بای میگم و میرم. سالگیم میگه البته طلاق گرفتن یکی از کارهای خانواده شماست. ببین مادرت پیش شوهر سابقش دست دوست پسرش رو گرفته. واقعا حالم به هم خورد. چیمن شروع میکنه به داد زدن که بس دیگه، چرا هر بار ازتون دور میشم باز میایین بغل گوش من سبز میشین. توجه همه بهشون جلب میشه و با دخالت امیر چیمن میره پیش مامانش اینا. الهامی به نورسما میگه بیا ما دیگه کم کم بریم، داره دیرمون میشه. ولی نیلای برای اینکه بیشتر نگهشون داره میگه بذارین کیکو بیارم ببرین بعد بریم. این دفعه سالگیم میره کنار گوش باشاک و میگه این آقا تو اونجای عاشق مادرت نبود؟ براش شعر نمیخون؟ عجب روزگاری شده. باشاک بهش میگه شما مریضین؟ از پلیدی تغذیه میکنین؟ سالکیم ادامه میده بابا مگه چی گفتم؟ نگاه کن چه عاشقونه دستشو گرفته و بهش نگاه میکنه. تن مادرت توی قبر داره میلرزه. عبدالله خان نظاره‌گر همه رفتارهای سالکیم بوده و بهش تذکر میده که چرا باز چنگالاتو درآوردی و دونه دونه عروسا رو داری ناراحت میکنی؟ برو یکم به دختر خودت برس که معلوم نیست از وقتی که اومده داره با کی چت میکنه. نیلای وقتی میره کیک رو از توی سردخونه بیاره میبینه که آصف هم اونجاست و یکم با هم دیگه گپ میزنن و در به روشون قفل میشه. سالگیم میره به الیف تذکر میده که اینقدر چت نکن. برو ببین کیک چی شد و بیارش. آبدین هم سراسیمه اومده پیش استفتاب و بهش گفته که من طلاق نگرفتم و اونو با خودش داره میبره. الیف وقتی که میره در سردخونه رو باز میکنه نیلای و آصف رو با هم میبینه و یه فکرایی راجع بهشون میکنه. بعد از بریدن کیک نورسما و الهامی راهی میشن و همه باهاشون ودا میکنن. اصیل هم که به دنبال نورسما اومده بوده وقتی که میبینه ماشینشون حرکت کرد دنبالشون راه میفته. سالکین وقتی دوباره دخترش رو در حال چت کردن میبینه میره بهش میگه کل شب داری با کی چت میکنی؟ بابا عبدالله گفته به دخترت بگو منو شرمنده نکنه. الیف میاد وسط جمع و میگه بابا عبدالله شما فقط میتونین منو امر به معروف کنین؟ نیلای امروز داشت با داداش باشاک توی اتاق لاس میزد. همه به هم نگاه میکنن و نیلای میگه من دلم برات سوخت ولی تو از انسانیت هیچ بویی نبردی. سالگین به نیلای میپره و نیلای میگه بذار بهت بگم که دخترت چه غلطی کرده. این دخترت با یه مرد به اسم بورا رابطه داشته. به یارو گیر داده بوده که بیا با هم ازدواج بکنیم. امیر و سالکین به هم میریزن ولی عبدالله خان سالکیمو میکشه کنار و میگه من حکم دادگاهش رو دیدم. الیف شروع میکنه به گریه کردن و با سیلی که از سالکیم میخوره میفته روی زمین. بلند میشه و میره به سمت راپله ها و اونجا میبینه که حیات عبدالله کوچیکه رو بغل کرده. بچه رو از بغل حیات میکشه بیرون و میبره به سمت بالکن که بلایی سرش بیاره.
سالکیم هم که به دنبالش رفته بوده با زجرهای حیات متوجه میشه و میره توی اتاق و به الیف میگه بچه رو بده به من، زود باش. بچه رو ازش میگیره و بهش میگه برو یه جای قایم شو. عبدالله خان به دخترها میگه زود باشین بریم بالا و نذارین با هم دیگه دعوا کنن. سلماز خانم که دیگه رنگ به رو نداره به آذرخش میگه بهتره که ما از اینجا بریم. این خونه خیلی انرژی منفی داره، من داره حالم بد میشه. ولی آذرخش میگه بذار ببینیم چی میشه، چیمن بیاد بعدن میریم. نیلای وقتی که بچه رو توی بغل سالکیم میبینه فکر میکنه که سالکیم میخواسته یه بلایی سر بچهش بیاره و میگه بچه رو بده به من. سالکیم میگه بیا بچه تو بگیر، من که کاری باهاش نداشتم. چیمن میپره به سالکیم که شما میخوای نیلای رو با بچهش مجازات بکنین؟ چرا؟ چون تمام گندگوییاتون امروز نابود شد؟ باشاکم که حالا زخم خورده است به سالکیم میگه شما به من، به بابام، به چیمن، آذرخش خانوم، سفتاب خانوم همه تیکه انداختین. اما دختر شما بی حیاتر از همه بوده. چیمن میگه تازه اون بیچاره رو کسی هم نگرفته. همین باعث میشه که سالکیم عصبانی تر بشه و موهای چیمن رو از پشت بکشه. نیلایی که بچه بغلش بوده بچه رو میبره یه جای امن بذاره. اصیل داره ماشین الهامی رو تعقیب میکنه. نورسما به الهامی میگه یه جایی نگه دار. من میخوام ازت جدا بشم. نمیخوام بیام کاستامونیه. الهامی که حواسش به حرفای نورسما پرت میشه جلوشو نمیبینه و یه کامیونی که از روبروشون میومده بهشون میخوره و تصادف میکنن. اصیلم وقتی که میبینه ماشین الهامی اینا تصادف کرده پشت سرشون نگه میداره و تا میاد کمربندش رو باز کنه یه ماشینم از پشت میزنه به اون. حالا اصیل، نورسما، الهامی توی ماشینای خودشون زخمی افتادن. البته اینجا یه باگی توی این تصادف هستش که بهتون میگم آخرش. نیلای میاد پایین و داد میزنه که بیاین داره قیامت به پا میشه، اینا دارن همدیگر رو میکشن. سلماز خانوم حالش بد میشه و میفته روی زمین و آذرخشم دائم بالا سرش داد میزنه و صداش میکنه. سالکیم همچنان داره موهای چیمن رو میکشه و هر سه تاشون با هم اومدن توی بالکن. سالکیم به باشاک میگه مگه تو توی سن کم بچه دار نشدی بعدم رفتی بچه تو فروختی؟ دختر من به خاطر شماها منحرف شد. همش تقصیر شماهاست. باشاکم میاد روسری سالکیمو میکشه و ستایی با هم دیگه درگیرن. آذرخشینا بالا سر سلماز خانومن و بقیه هم دارن میرن بالا که شاهد افتادن سالکیم از بالکن میشن. و دوباره این فصل هم توی اون حیات نحس به پایان میرسه. مرسی که تا اینجای ویدیو همراه هم بودین. ما دوباره توی پایان فصل یه نفر رو داشتیم که از بالکن افتاد و نیلایی که مثل همیشه اومد جار زد و گفتش که داره قیامت به پا میشه. من بیشتر از همه دلم برای اون هلال سوخت که اومده بود با این خانواده آشنا بشه ولی چه اتفاقاتی رو تجربه کرد. اون باگی که بهتون گفتم راجع به تصادف نورسما در واقع وقتی که اینا داشتن الهامی و نورسما داشتن با هم دیگه صحبت میکردن و الهامی حواسش پرت شد کامیون از پشتشون داشت میامد ولی موقع تصادف کامیون روبروشون بود و هیچ ماشینی پشت سرشون نبود. این میتونه باگ آخر سریال باشه. ما توی قسمت بعدی قطعاً سلماز خانم رو نخواهیم داشت چون که درخواست کارمزد و دستمزد بیشتری کرده بود و تهیه کننده گفته بود که من بیشتر از این نمیتونم دستمزد بدم. به خاطر همینم سلماز خانم رو اینجا توی این فصل مرگش رو رقم زدن. ولی در مورد سالکیم نمیتونم قطعی چیزی رو بهتون بگم که توی فصل بعدی هستش یا نیستش. ممکنه راهی بیمارستان بشه، ممکنم هستش که دیگه همه چیز همونجا تموم بشه. در مورد الهامی هم ممکنه که نمیره ولی ممکنم هستش که با مرگش از زندگی نورسما بره کنار. و فکر میکنم که توی فصل 5 اصیل و نورسما رو کنار همدیگه داشته باشیم. فصل 5 فکر میکنم اواسط شهریور بیاد ولی من تا اون موقع براتون ویدیوهای خیلی بهتری از بازیگرای سریالای دیگه خواهم ساخت. پس حتما کنارم بمونین و ویدیوها رو ببینین. مرسی از لطفی که توی کامنت ها بهم دارین. تا ویدیوهای بعدی خدا نگهدار.